شوهرم 45 سال شهید شد. کسی که خانه ندارم، هیچ چیزی ندارم. صبح این قبرگاه که مایده هستم یک قرار نمیافهمین استخوان ای نزمین سر چادری سر کن. اینی نانک از بچه جان کسی نکرد. اینی کتنی میخورم نانه سیل کنه دمی روزه کنم مسلمان نمیره میخورم. سلام و وقتتان بخیر دوستای نازنین. امیدوار هستم که هر کجایی که هستین خوب و سلامت و خوش و سر حال بوده باشین. دوستای عزیز، بازم من کرش مشکر و فواد هنردوست با یکی دیگر از برنامه‌های پس کوچه های مهربانی در خدمت شما خوبان قرار داریم. دوستای عزیز، امروز ما چندین مرتبه از این سرک ما مسیر ما بود، یعنی ما گذشت کردیم، ولی امی چند بار که ما گذشت کردیم مادر ما را دیدیم، مادر پیر ما را دیدیم که از تصویرم شما میتونین مشاهده بکنین، شما میتونین ببینین که خیلی پیر است، خیلی ضعیف و ناتوان است. اینکه چه گفتنیایی داره و درد و مشکلاتایش یک جا زمان خودش میشنویم. میریم صحبت‌ها را از خودش شروع میکنیم. البته قبل از او فواد جان ما را همراهی کنین ببینیم که مادر چه مشکلاتی داره و چرا در روزهای قرنطینه در شهر برآمده. سلام مادر جان. سلام مادر جان، خوب هستی؟ سلام علیکم. خوب است. سلامت هستی؟ شکر بچه. مادر جان در روزهای قرنطینه چطور شما در بازار برآمدین؟ چه میکنین؟ بچه جان در روزای بازار که برآمدین تو برو خانه را سر تو در دکانه هستیم. تک تنها کس نه خیش نه قوم نه بغیر دو نفر شو میبردم این قنان پسکونی میخورم خانه این قگکه اون خنک میباشه یا گرم میباشه، غذا نیست، چای نیست، بوران نیست، دگان نیست. یک تا بچه داشتم شهید شد در پاکستان. شوهرم 45 سال شهید شد. کسی که خانه ندارم، هیچ چیزی ندارم. قرنطینه از برآمدن نمیتونم، میگه پیچه سفید هستی نه برای دیگه. شش صبر خدا که دست نام گرفتم تر شد و دکان نام بود. اما تو که امروز بسیار دلم یک رقم بوی قطع دبینیم خود آمدم که بروم مگم کسی کدام سرسایه و هر کسی را که گفتن دانی گل فروشی رفتم نمی نانه که داد گفت اینی را بخور که ما در دنیا چه کنیم کتی نمی روغن هست دیگه نیال شما میفهمی و کارکت خیر است نتیم من پیچه سفید هستم. این قبرگاه که مایده هستم یک قرار نمیافهمین استخوان ای نزمین سر چادری سر کن. استخوان هایم کلش پهرده ایچی قبرگاه که مایده شدم یک قرار پیدا نشد که این قگک دوا بگرم یا غذا بگرم. دوتل پروان این قگک دوا رایی که تو بیران بود، زور بود، غذا نبود، قطق نبود. اما تو مادر جان میفهم مشکلات زیاد داره کرشمه جان، درد دل زیاد است. خیلی حالا قربان کتان شوم. مریض هم هستین فکر کنم مادر جان؟ نه مریض نیستم. این قبرگاه که میده شده در برف افتادیم. مادر جان خانه اینجا کجاست مادر جان؟ بریم یک بار از خانه تان ببینیم. 40 متری کامیافت. اما دکانه که خانه نیست بچه تاریکی ندارین؟ نه بریم اموجه یک دمو دکان میریم کل در دل تا بگو مادر جان به خاطر کال روی بازار از کلگی هم جمع میشه. آمد استی امروی ما بریم مادر جان؟ چرا نمیرم؟ فواد جان خیلی سودایش بگیر؟ نه خیرم میگیرم. نه خیر از کال اینو سودایتانو میگیرم. بخیر خودت مادر جان.
سلام مجدد دوستای خوبم و بالاخره بعد از طی کردن یک مسیر یک مقدار طولانی رسیدیم و دان دروازه خانه خاله ما هستیم و میخوایم داخل بریم و درست امروزشون صحبت بکنیم و از خانهشون برای شما تصویر بگیریم و نمایش بگذاریم. شما تا آخرین دقایق برنامه ما را همراهی بکنین تا اینکه شما هم از زندگی مادر ما با خبر باشین. امیرک بیفت مادر جان بیا مرسل کن مرد بکن نه چرا نکشه مادر جان. اینی نانه که از بچه جان کسی روی کرده اینی کتنی دیمی خورم نانه سیل کنه دمی رو ده کنم مسلمان نمیره میخوره. خیره مادر جان. خیره گریه نکن. کل مردم ما قسم بته ولی مادر جان همینجا زندگی میکنه. اینجا زندگی میکنه. اینمی خانه است. دادن باد روزه گفت کرا میگیرم گفت خدا از کجا کنم باد روزه. مادر جان از فامیلتان بچه دختر کسی است؟ نه هم یک نواسگه کس کمی جهل با که گفت که نان چیز پیدا شد با میارمش خانه مادرش که شما میگویم دیگه کسی که نه خدا راستی اگر سر نان گندم اگر دیگه اینم قطعی باشه. خب اولاد نه اولاد من 45 سال بیوستم. 45 سال میشه دیگه مشکلات هستی؟ نه این مشکلات ما 45 سال شد که بیوستم. مادر جان قسم که معلوم میشه اینجا دکان است. خیاطی بود آدم خیاطی بود اینجا. باز خودت که در این دکان شانده نزد کرا و چیز نمیگیرن؟ تاله نگرفته. این قسمه که مادر جان ما دیدیم این پنجره دکانک تا بالا میکنین ما به صفت یک جوان این دستایم شفت بلندش نمیکنم اقا خدا پرو میکنم ما تیر میکنم ای تیرا کلیر تیر میکنم میکشم. مادر جان این چیزایی که معلوم میشه دیگه اونو فکر کنم رومی است رومی پیاز سالات آدمی چیکار میکنیم. شما همین چیزا را دارین برای همین چیزا کارا میخورین دیگه نمو روغنه که داده کسی یکی نیستک دیگه کاسه چیزی نیستک که دمیانیش چیزی بکنیم. اینو خودتان جور میکنیم گاز ندارم چیزی ندارم بچه که ما بکنم دمیانیش چیزی. مادر جان بچه تان گفتین شهید شده چی قسم بچه تان شهید شد؟ بچه رفتن در علیپور بودیم در وقت طالب بچه که کم 1 ساله شو بود و او رفت که کریت کراچی شا گرفت که کریت انگور را بالا کرد اما تو که بالاش کرد اما تو داسمان پراندش اینه قجا ککش پاییده بود دگیش اما تو گم شده نیافتیمش
نه افتیم ماین بود بین و مردم گفت که این افغانستان نمیتونه برده پیسه نداره همین جگه گوری باده پلوایی گورش کرده و هم یک گپ زده بود گفت مرا دمی لنده گور کنه که ایچی شوه مرا ماجر تیر شوه و بگویا که جبل سراجی را خدا ببخشه شاورم در پل چرخی جوالیگری میکرد او را سر نماز بیگاه عرفه بود گورش کرد خونش از صندوقچه آورده گورش کردیم ایجاره دولت بالا میکنه بعد از اونی که سوختم چکیدم بچه را کتک در پرورشگاه ببان در ای ببان در او ببان بعد از او این بچه که یک ذره کتش تیر را گرفتم از کوهستان چنکی زن دادم او یک بچه کت او یک بچه که کت او گاه شهید شد او هم شهید شد بعد گگه که خوردش که غندک بود غندکیگه که اینا دایی چند سال کتا کدم ای بیولتی اینمی تو گگ پاییده این که یال نان نبود پیش مادرش رایی کدیم که جور نیست گفتم اینمی ترشک مرش خمار از آنجا خطا کده بیخی همی پشتم جانم مرشواری می سوزه اگه دمی روزه گوشته شده را دیده باشیم بدون این بیگاه دتا نان کدام می آوردین که پیاز اول می خوردم بیخی دانم همه تو شد که همی دلم یک رقم شد با این یک تا ترشکه که گرفتم شاراندم همی جا دمی یک کچکه کدم مرغبان گید نمیخیدم او چند ساله است که گفته نان خوردن نبود و روان کرده؟ نان خور بود 8 ساله 8 ساله بود و روان کرده نان خوردن نداشته نه؟ نه هیچ چیزی نبود همی 3-4 روز هیچ چیزی نبود دیگه هم با یک دو تا نان بس رگ نان خریدم و نمو یک قیس و شد چاره ما کدم قیش دیگه این لای کلشون جان لای از اونم جا لای بود دیگه چطور کنم چه داد کنم بچه ممی شما بگوی قربانه کروید چه ملایی میگویم لای دختر کلتو نه خدا خیر بده مرا حرام کنه دیگه بامی کل دنیا که بده که با ما بده بدون جنت یک رحمت می درایدم یعنی نمیتونم گشته اون لبک سرک ششته بدم همونجا گریان اضاف نالی میکردم که خدا خوانده خدا ملائک تیر شد مرا آورده این موتر نه دیگه شما یک کاری کنه مادر جان گفتم که قبلونم قاق میشوه روزم داره؟ روزه را این 21 روزه گرفتیم به این امینان روزم میگیره مادر جان چه بخورم با بیگام مرج بخورم پگام مرج بخورم خودلم شارید از بید از اون مادر جان قسمه که کرشما جان دیدیمش در روی سرک گریه میکرد حالا بچه مادر جان مادری که حقش نیست حالت از خانه بیرون شود میباد از رال 5 وقت نماز بخونم بشینم دست روی پاک باشه یک قانون اینقدر باشم بیا این قانون میخورم اینی 4 شو شده اینی او میزنم که کم بار این دندان یا گرد ندارم دندان نیز غیره در دلم میمانه که چی رقاق چطوری بخورم این نانا که سخت شد دیگه ایر دو تر کلا میخوریم دندان یعنی تا دندان اسی برابر نمیاد که من این نانا بخورم با کتینی کام میجوشانمش که بایی را ما قرط میکنم خیر از همیشه مادر جان باز زمستان چطور ایجا کردین؟ اینمی جا زمستان اینمی لفک آورده بخشم دینی لفک با اینی جاکتک میکشیدم دمی پایکان میپیکندم نوسکه کم اینی کمپلک ایال کسی آورده گفتم مریض از برو امیگه کتب پوش اینیگه کبابی پوشم صبحی هم امیگه کمی پوشم با میم گاه از خانه مردم گاه در ای خانه می باشم دمی خانه مردکه گاه در سر کوه خانه اوجا میرم می باشم اوجا خیلی دختره کاش خواهی میکنم دیگه چه کنم چارق سخت نیست گفتم دوای سر میخورم کلا را گفتم مردار میمونی خاطر از اونو نخوردم اگر نگفتم با ما چه کار میاد که ما برم در دکانا برم دست ما پیش کنم بگویا که قلانتین است مادر جان چه چاره کنم خوش ما بگویا که چاره ما بگویا مادر جان گفتین دوا میخوردم یعنی میخواستین که او را بخورین یعنی دیگه زنده نباشه زنده نباشه ما خیالی از گشتن نیستم هستم بگویا نه واقعا مشکله تا در پشت مزیر کرتا تا سیر کرد که همی وستقانه چطوری بر اومد از همی که افتادم در بر
اما تو که پسکایی افتادم رفتم خانه کسی برف قیقمی آمد یک در روز کسی نه شیر آورد کسی نه چای آورد کسی نه پیچکاری آورد نه دوا آورد نه پیسه بود نه تنگه بود اما تو کمی استخوان که با دستم چیزی میگرم استخوان لق یا کمی جگه با اعلام میشه با درد میکنه با از اینی جا دستایم ترق میلرزه. چند سال میشه که استخوانای دست و کمرتان گفتین شکسته؟ این خودم یک 4 ماه نمیشه دمی برف همین سال هم داشت؟ همین سال این دستکم گاه شده اینا با دوستا ده تصویر میتونیم کالا که بشه ما این دست خطا میخورم با پس تیرش میکنم هیچ چیزی نبود بچه پیسه درق نیست که ما یک چیزی برم بخرم با ساس جانم بکنم یا یک تا غذا بگرم که شیمیم باشه. مادر جان بیناییتان چه قسم از دیده میتونین؟ نه دیدن نمیتونم نفرها را درست دیده میتونم ولی دیگر نیمروز نمیتونم بسیار گریان کردم شبم گریان کردم روزم گریان کردم اینو لب دیده میخونم پیش دکترها که میرم بیا پیش دکتر ببرم دکتر گفت که سیرون تیر کتامه تو خون سریده شد گفت ما دیگه تر غرض نداریم هیچ دوا نمیتدم کسی میگو تو کسی که نداری کدام چیز کمجان هستی خونت در جان ما میشه تو ناخورده و نابرده در دنیا میروی پیسه ندارم که مرا معاینه کنه دوای خوبش بده که من بخورم نه اینه حلق گلون داده تا گپ بند میشوه که گپ دادن خیر شما تشویش نکنید مادر جان توکل ما و شما الله تعالی خیرتان بده بچه جان الله خیرتان بده نکو مادر جان سلام خیرتان بده الهی نکو مادر جان نکو خیرتان بده بگو تامی تو یک چیزا که رایی کنه بگو ثوابت بگو به اونمو میشه بعد افغانستان قده افغانستان خو یک تا چیزی داره که همین ده یک ریزگی چیزی بخره واسش بچه دی بیا یا یک تا نونگرم بخره میده کنه که اینقه گک شروع یا که دال یا که لوبیا یا که یک چیزی بخور خیر تشویش نکن خود مادر جان قوم خیش کسی هست؟ نه کسی ندارم بین توکل ما و شما با خداوند مهربان است اینقدر که صبر کردین مادر جان 1-2 روز دیگه هم صبر کنین حتما دوستا براتون کمک میکنه شما را میبینه ویدیویتون را میبینه شما را میبینه قصایی که گفتین تمامش اونا مشنون و حتما براتون کمک الله دست بیبیا باشی ایاره خدا جان صاحب نگاه کنه از برکت من گناهگار مادر جان انشالله از این بعد دیگه تنها نیستی ما را با خود داری ما به صفت بچه دیگه تنها نمیمونم این دختره که ما سهنی شما عرصه اولاد و دینی زنده باشی مادر جان نکو دیگه جگر خونی نکو مادر جان این جگر خونی نکو ما تنها نمیمانیم بیننده من انشاءالله کمکت میکنه دیگه نمیمانیم در چشمای تشک باشه مادر جان شخصا خودم میالم واقعا وقتی کی رقم زندگی رو میبینی بیخی آدم زندگی آدم 40 سال من اینی رقم زندگی تا که بچه ریزه بود تو دقنده بود تو رکتا کدوم اینی زندگی را دیدم بعد از او که مرد خانه رسنو همه تو برد بعد از او با خانه یال دلم سیاه شده اینی گازه که اینی همسایه آورد روزه تیر شد با بتیدم یعنی مشقلبه که همسایه آورد با بخشم با پاس بتیدش یعنی ما سکه بگاه یعنی آدم بخشم آورد نمیگرم از کسی یک تانون یک روز یک زن آورده بولانی گریان کدیم نخوردیم گفتم خدا را تو خود دیده ایدم که من نان نمیخورم ایج نمیخورم با بعد از او بسیار شیمه رفت از اینجا خطا شد با اینی نانکه 2 تا را آورده بود اینا 4 شو شد دیگه تر میکنم شو با یه خدا میبرم تر کدام میخورن نانای قاقه جان او را یک دکاندار داد او را چه کنم خیره او را با توتا میکنم اینجا میمانم شور نخوا مادر امو قاقه با این دسترخوان با زیرشان تر میکنم سرشان تر میکنم امو را یک بسیار دولتی است امی سرسایش رفتم پالید خدا راستی که در پیشوایم خیز گفت در خانم ندرایی یعنی بردی نانه بگی برو گفتم برو خدای تا میرا را از روی یکتان میگره خیر است میره با اون دمی دکان آورد خیر مادر جان تشویش نکنین دولت میشویم میتونه ناششتر نمیخورم میگم مادر جان
اینی از طرف چینل ما است که آمدیم کامرا آوردیم تصویر از شما گرفتیم برای تمام هموطنان ما که در داخل افغانستان زندگی میکنن میبینن، بیرون از افغانستان زندگی میکنن، خودت میبینن، قصایت میشنون، گپایت میشنون که با ما گپ زدی، اونا حتما میبینن و واقعا سخت است دوستای عزیزم، واقعا بسیار سخت است. مادری که از خونه که میبرم صبح که بارش بود دم بارش برآمد. خیر شما گریه نکنین، تشویش نکنین، خدا مهربان است. مادر جان قدر که صبر کردی یکی دو روز دیگه هم صبر کن، دوستا که کمک حتما برات میاریم، کمک که مربوط خود میشه حتما برات میرسونیم، به خاطر که خودت مهمتر از همگی نیاز داری. نه دختر جان داد صاحب بیا باشی بچه ها رحمت نگاه کند خدا در جمع شما مادر جان ملای همت گم نگاهش کنی که حال باید که خیش قومش که نگاهش. و دوستا میبینیم که مادری را که در سن سال است که باید یک کس باشه که از این مواظبت بکنه، کس باشه که یعنی ای را با ناز و نوازش نگهداری کنه، از این حفاظت کنه، ولی کسی است که تنها زندگی میکنه. کدام چکه قطع نکاسه ماسه اگه میبینه بگویی. خیر بیننده عزیز، درد مادر زیاد است چون هرچه قمراش گپ بزنیم کم است. فقط هم میگم که این مادر دیگه تنها نمانیم، این مادر به کمک نیاز داره. تشکر از شما، چینل ما را لایک کنین، آرام باشین، کامنت بگذارین تا که ما بتانیم همچنین برنامه خدمتتان تقدیم کنیم، دست کسایی را بگیریم که واقعا چیز برای خوردن ندارن. تشکر از شما، سلامت باشین.